اکسل ویندو گروپ. در ویندو گروپ تاب ویو مثلا یک نیو ویندو را کلیک میکنیم. امی ورکبوک را که داشتیم دو دانه ورکبوک جور میکنه از این فایل اکسل. یک ورکبوک یک دیگه ورکبوک یک دو. حالا میتونیم طور مثال اینا رو وقت از یک فایل دو ورکبوک جور کردیم دو کپی میتونیم بریم در رنج کلیک کنیم و اینا رو به شکل تایل، هوریزونتال، افقی، ورتیکال، عمودی یک نوع از اینا رو انتخاب میکنیم تا به این شکل صفحه را یا ورکبوک ها رو دیده بتونیم. بعدا توسط از این میتونیم طور مثال در یک فایل همزمان در دو حصهش کار کنیم و تغییرات در هر دوش میه. مثلا در ورکبوک پایین در بالا قسمت بالا کار میکنیم و یا در چارت کار میکنیم. در ورکبوک پایین در شیت یک کار میکنیم. در شیت یک طور مثال من در آخر شیت یک دیتا اد میکنیم یا یک چیز را انتخاب کرده فرمت میکنیم و دی هم مثلا یک تیبل یا یک سیش انتخاب کرده و اینا را میم یک فرمت میکنیم، دیلیت میکنیم، هر کار را انجام بدیم. حالا یکی از این دیتا ها را کلوز میکنیم، هر کدامش باشه فرق نمیکنه. دوباره صفحه را بزرگ میسازیم. میبینیم که همون تغییراتی که تو آورده بودیم در هر دوش همزمان کار میشه. یعنی بالا یک ورکبوک اگر میخواین در دوی سه مختلفش یا در چند شیت کار کنین نیو ویندو اد میکنین بعدا ارنجش میکنین. طور مثال وقتی ما به طرف پایین صفحه اسکرول میکنم هدرها را یا هدرهای تیبل خود دیگه دیده نمیتونم. میتونیم در بالای صفحه آمده میم در آپشن فریز پنس و از انتخاب میکنیم فریز تاپ رو. روی اول فریز شده و اگر به طرف پایین صفحه اسکرول کنیم روی اول در هر جایی که باشیم دیده میتونیم فریز شده. پس دوباره من در فریز پنس اینا را از حالت فریز میکشینن فریز پنس. و یا میتونیم طور مثال اگر کالم اول عنوان باشه بخوایم را فریز کنیم من در فریز پنس و از انتخاب میکنیم فریز فرست کالم. الان به طرف راست صفحه که برین کالم اول فریز شده و در هر قسمتی را دیده میتونیم. پس دوباره من در فریز پنس و اینا را انفریز میکنیم. و طور مثال اگر من خواسته باشم روی اول همراه کالم اول فریز شود پس یک سل را انتخاب میکنم از این به بالاتر از این به طرف چپ فریز شود. پس من در فریز پنس و از اینجا فریز پنس انتخاب میکنم. حالا به طرف پایین برین روی اول تکرار میشه، به طرف راست برین کالم اول تکرار میشه. پس دوباره من در فریز پنس اینا را از حالت فریز میکشم. و طور مثال اگر خواسته باشم دو دانه رو فریز شود اما کالم فریز نشه پس این سل انتخاب میکنم از این به بالاتر فریز میشه و از این طرف چپ به طرف چپش دیگه کدام کالم نیست پس اینجا انتخاب میکنیم فریز پنس باز هم فریز پنس. اینا به طرف پایین برین دو دانه رو فریز شده اما به طرف راست که برین کالم فریز نشده. میتونیم پس اینا رو از حالت فریز بکشیم. به این شکل این کلیک میکنیم از این به طرف بالا و از این به طرف چپ فریز میشه. من در فریز پنس انتخاب میکنیم روهای بالاتر از او فریز شد و کالم هایی که طرف چپش بود فریز شد. پس اینا رو میتونیم از حالت انفریز انتخاب کنیم تا از حالت فریز برم. و اسپلیت صفحه را دو حصه تقسیم میکنیم مثل که ارنج میکردیم. میتونیم در یک فایل میتونیم همزمان کار کنیم. دوباره از این قسمت بالا اسپلیت کلیک کرده و صفحه را از حالت اسپلیشن میکشیم و هایت میتونین ورکبوک هایت کردین پس هایت کلیک میکنین بوکوانه و از حالت هایت میبرایم. و می رقم اگر دو دانه ویندو داشته باشیم طور مثال یک فایل اکسل دیگر ما از اینجا باز میکنم. دو دانه فایل اکسل داریم و در این قسمت میتونیم ویو ساید بای ساید انتخاب کردن و هر دوی شب پلو در پلو به شکل افقی. و یا میتونین طور مثال سینکرونایز اسکرولینگ است اگر یک شما به طرف پایین اسکرول کنم دیگهش هم اسکرول میشه. و یا اگر سینکرونایز اسکرولینگ غیر فعال کنم یک شک اسکرول کنم دیگهش باید جدا اسکرولینگ میکنیم برش. و یا ریزت ویندو پوزیشن اگر ساید بای ساید نباشه اگر طور مثال ساید بای ساید بیاریم یک سایزش بزرگتر میسازیم پس ریزت میکنیم به حالت مساوی هر دوی در صفحه نشان میده. میتونین سویچ ویندو مثلا فعلا دو دانه ورکبوک باز است ورکبوک دیگر انتخاب کنین یا بین پس در تاب ویو سویچ ویندو و ورکبوک بعدی برین. آپشن ماکرو اکشن های ما را در یک برنامه ریکارد میکنه نه خود ویدیو را. طور مثال میم در تیبل یک نمونهش هست مثلا فیلتر اد میکنیم میخوایم فیلترینگ کار کنیم میتونیم بیاریم در تاب ویو
ماکروز و رکورد کنیم یک ماکرو. تا بالا کدام ماکروی جور نکردیم، به او خاطر ما فعلا فقط رکورد میکنیم و از اینجا نام داده میتونیم و رکوردینگ شروع کرده میتونیم که کرییت شود بعدا رکورد شود. تا مثلا نام از این ماکرو را میمونیم سورت کرییت. ماکرو یک برنامه بسیار وسیع است، برای قسمت وسیع است که زیادتر برای دیتابیس هم یا اسکیول پروگرامینگ هم کار میشه، لیکن ما شما بیسیکش کار میکنیم. میایم در قسمت رکورد میکنیم ماکرو را، نام میتیم ماکرو یک، شورتکت کی جور کرده میتونیم که استاپ شوه یا پاس شوه ماکرو بر از این ورک بوک. بعدا اوکی. خب در این قسمت رکوردینگ ماکرو شروع شده. حالا من میایم طور مثال در سورتینگ من میخوایم لیست نام ها را A تا Z سورت کنم. بعدا میایم سالری را largest to smallest سورت میکنیم، هم A طرف Z سورت شده و مرحله دوم از largest به طرف smallest. خب دو دانه سورتینگ انجام دادم. میایم در تاب ویو، میتونستین در جریان رکوردینگ استاپ هم کنیم و حالا هم استاپ میکنیم. خب رکوردینگ استاپ شده. حالا طور مثال ما دوباره اینا را پس به حالت سورت میکشم. مثلا اینا را پس جواب را سورت میکنم و یا دوباره اینا را یک بار از حالت فیلتر میکشم، کلیر، پس فیلتر را کلیک میکنم تا پس فیلتر شون، نظر به جاینتیت سورت میکنم. حال میخوایم اون پیشتر وارد یک دو یا هر قدر سورت کرده بودیم دوباره تکرار کار شود. میتونیم خود ما بیایم را تکرار کار کنیم چون کم بود اکشنش، و یا میتونیم بیایم در تاب ویو از اون ماکروی رکورد کردگی استفاده کنیم. در مثال به نام ماکرو یک بود و یک دونه سورت جور کردیم، رن کلیک میکنین، خودش اتومات اون ماکرو را رن میکنن. اون اکشن هایی را که انجام دادیم، اگر فرمتینگ بوده، اگر الاینمنتس بوده، کاندیشنال فورمتینگز، هر چیزی که بوده تمامش تکرار بر ما رکورد کرده بود و کار میکنیم و این در ماکرو سیف شده. هر وقت خواسته باشیم از اینا استفاده کرده میتونیم و یا میتونیم این ماکروی را که جور کردیم دیلیت شون کنیم. دیلیت ماکرو.